از اونجایی که من نرفتم خلخال، یعنی مسیر بسته بود، اومدم آستارا هتل اسپیناس استراحت ریزی بکنیم و فردا بزنیم به جاده دوباره. ولی خب دلیل داره اومدم این هتل، حتی که زمان خیلی قدیمیه. من به خاطر این اومدم. تدا حالا صبح این دریاچه زیبا رو بهتون نشون میدم. فعلا 2000 years later. سلام به همه دوست داشتنی ها، صبحتون بخیر. خب بریم ببینیم دلیل انتخاب این هتل من چی بود. بله به خاطر یه همچین ویو جذاب.